کشتی‌ها پهلو گرفتن و مسافرها با قلب‌هایی پر از امید پا گذاشتن به سرزمین رویاییشون. اما چیزی که دیدن شکل بهشت نبود، بیشتر به جهنم شباهت داشت. مهاجرها گیر کرده بودن، بیماری همه جا رو فرا گرفته بود و آدم‌ها یکی یکی داشتن می‌مردن. اما اون شخصی که این کابوس رو ساخته بود داشت کیلومترها اون طرفتر به راحتی زندگیش رو ادامه میداد. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستانهای هیجان انگیز و واقعی علاقه دارید، همین الان میتونید کانال رو سابسکرایب کنید و به جمع ما بپیوندید. زنگوله کنار رو هم بزنید تا من وقتی ویدیوی جدید آپلود میکنم زودتر از همه ازش مطلع شید و بیایید برای تماشا. بریم سراغ پرونده امروز. میخوایم برگردیم به عقب، به قرن 19، زمانی که یک آقایی با اعتماد به نفس بسیار بالا شروع میکنه حرفهای باور نکردنی و شگفت‌انگیز زدن به بقیه مردم، کلماتی که واقعا برای آدمها مثل جادو عمل میکرد. مردم وقتی این مردم میدیدن احساس میکردن با یک لیدر واقعی طرفن، یک قهرمان یا شاید حتی یک نابغه جلوی روشونه. این آقا ظاهرش بسیار آراسته بود، حرفاش خیلی قانع کننده بود، اعتماد به نفس بالایی داشت. وقتی به چشمهاش نگاه می‌کردید و حرفاش رو میشنیدید، اطمینان رو توی صورتش، توی چهرهش، توی بادی لنگویجش میدیدید و یه جوری بود که مجبورتون میکرد، شنونده رو مجبور میکرد به گوش دادن، به اطاعت کردن. حرفهای این مرد چی بود؟ یه داستانی تعریف میکرد از یک سرزمین جدیدی، یک کشور جدیدی به نام پیه یا همون پویاسما. توی فارسی من گوگل زدم، دیدم که مثل که تو فارسی همون پویاس میگن و برای اینکه به گوش شما هم آشنا باشه ما هم تا انتهای این کشور رو پویاس صدا میکنیم. این کشور جدید، این سرزمین توی آمریکای مرکزی بود لوکیشنش و یک مقدار طبق تعریف‌های این آقا میخوام براتون اینجا رو بیشتر توصیف کنم. این سرزمین واقعا شکل بهشت بود. پر از مزارع سرسبز بود، یک شهر خیلی بزرگی داشت، خیابوناش خیلی ترتمیز بودن، خونه های راحت زیاد داخلش بود، خونه هایی که آمادن تا افرادی برن و داخل این خونه ها زندگی کنن. حتی این سرزمین، این کشور پر از معادن طلا بود. میدونید یه جایی بود که هر کسی میتونه دوباره از نو زندگیش رو اونجا شروع کنه، یک شروع نو داشته باشه و نه تنها شروع نو بلکه یک شروع عالی، یک زندگی نوی خیلی عالی و همراه با موفقیت. ولی همه این صحبت‌ها در حد حرف باقی نموند و بگیم مردم حالا بر اساس حرف یک نفر، صرفاً صحبت‌های یک آدم دارن بهش اعتماد میکنن. نه، این خونه ها همه سند داشتن، قراردادهای رسمی داشتن، آدم ها میتونستن این چیزا رو ببینن. این آقا به مردم میگه که من از سمت دولت پویاس، دولت همین کشور جدید، مأمور شدم تا مهاجرها و سرمایه گذارها رو بیارم داخل کشورمون تا یک رونقی بدیم به این سرزمین. اولش خانواده ها خیلی اعتماد نکردن، خب به خاطر اینکه مسئولیت سنگینی دارن، به هر حال بحث همسرشون، بحث بچه هاشون، بحث اعضای خانوادهشون در میونه و سرمایه گذارای بریتانیایی و فرانسوی کسایی بودن که با خوشحالی از صحبت‌های این آقا استقبال کردن، پولاشونو برای خرید حالا این زمین‌ها یا کلاً سرمایه گذاری توی کشور پویاس آوردن وسط. اما کم کم
ماجرا بزرگتر از این میشه. کم کم پای مهاجرها هم میاد وسط، پای خانواده های معمولی، خانواده هایی که دنبال یه شروع تازه بودن، خانواده هایی که باید سالیان سال توی کشوری که زندگی میکنن تلاش کنن تا به جایگاهی برسن که الان توی پویاس در عرض 1 سال مثلا 2 سال میتونن اون جایگاه رو به دست بیارن. پس کم کم همه چیزشون رو میفروشن برای اینکه یک بلیتی بشه واسه پا گذاشتن به این بهشت. کشتی ها می اومدن، پر شده بودن از آدم هایی که امید داشتن ما میخوایم زندگی جدیدمون رو توی پویاس شروع کنیم. اما وقتی رسیدن هیچ چیز اونطوری که فکر میکردن نبود. خبری از شهر بزرگ نبود، نه خونه‌ای بود، نه مزرعه‌ای. فقط یه جنگل وحشی بود که حتی قدم گذاشتن داخل این جنگل جون آدم رو به خطر مینداخت. شباش خیلی سرد بود، همه گرسنه مونده بودن، بیماری خیلی زود همه جا داشت پخش میشد به خاطر اینکه خب یک جنگلی بود فاقد بهداشت و نظافت. از حدود 250 نفری که راهی این سفر شدن بیشتر از نصفشون زنده برنگشتن. وقتی این خبر به بریتانیا و فرانسه رسید همه شاک شده بودن. چطور همچین چیزی ممکن بود؟ چطور یه نفر تونسته بود اینقدر زیاد، اینقدر گسترده مردم رو فریب بده؟ برای درک عمیق‌تر از اصل ماجرا بیایید تا همه چیز رو از جزئی ترین اتفاقها و از خیلی عقب‌تر بررسی کنیم. این که اصلا این مرد کی بود؟ داستان این کشور جدید چیه؟ و حالا خیلی جزئیات عجیب دیگه. اسم این آقایی که ازش صحبت کردیم گرگور مکگرگور بود. گرگور توی یه شب کریسمس توی سال 1786 به دنیا میاد. این که میگم توی یه شب کریسمس مشخص نیستش که توی دیسمبر به دنیا اومده بود یا اوایل جن. ما فقط میدونیم دوروبر 1786 به دنیا آمده بود. حالا 86-87 بگیم بهتره. توی یه خونه قدیمی به دنیا اومد، توی یه خونه قدیمی بزرگ شد. این خونه از خونه بزرگایی بود که از اجدادشون توی اسکاتلند بهشون به ارث رسیده بود. این خونه کنار یه دریاچه خیلی قشنگ و بزرگ قرار داشت. فضا ویوی طبیعت خیلی قشنگ بود توی اسکاتلند. خونواده‌اش از قبیله گرگور بودن. گفتیم که اسم خودش هم گرگور بود، فامیلیش هم مکگرگور. حالا این قبیله گرگور چیه؟ یه قبیله بسیار قدیمیه که سالها با مشکلات خیلی زیادی دست و پنجه نرم کرده بود. پدر گرگور اسمش دنیل بود، یک کپتین کشتی بود، برای یک شرکتی کار میکرد. آدمی بود که بیشتر وقتش رو توی دریاها گذرونده بود. تایم کمی رو برای خانواده‌اش گذاشته بود و البته این آدم رو با ماجراجویی‌های زیادش همه میشناختن. به خاطر شغلش همونطوری که گفتیم خیلی اوقات پیش خانواده نبود، پیش همسر و بچه‌هاش نبود و خب بیشتر مسئولیت کارهای خونه بزرگ کردن بچه‌ها با مادر گرگور بود. مادرش یه زن بسیار قوی بود، یه زن بسیار مصمم. با وجود تمام سختی‌هایی که توی زندگی باهاشون روبرو بود، بالاخره یک زنی که تنهاه و باید چندین بچه رو بزرگ کنه، اما به معنای واقعی برای ادامه زندگی می جنگید. گفتیم تبارشون از یه قبیله‌ای بود دیگه. یکم از این قبیله بیشتر براتون بگم. قبیله گرگور یکی از قبیله هایی بود که روزگار بسیار سفت و سختی رو گذرونده بود. یه زمانی حتی استفاده از اسم این قبیله توی اون لوکیشنی که زندگی می‌کردن ممنوع بود. دلیلش جیمز ششم پادشاه وقت اون زمان یه جورایی جنگ رو با این قبیله شروع کرده بود و سالها این قبیله رو از جامعه طرد کرده بود. ولی این قبیله هیچ وقت دست از مبارزه نکشید، همیشه برای به دست آوردن حقش جنگید. یکی از شخصیت‌هایی که توی مثلا حالا خاندان و فامیل گرگور خیلی همه ازش یاد میکنن، یکی از آنکل‌های بزرگ گرگوره که همیشه داستانش همه جا پخشه. میگفتن یک مردی بودش که توی قیام‌های خیلی زیادی برای طلب آزادی و حقوق مردمش جنگیده بود.
و گریگور هم اینجوری بود که هر چقدر بزرگ میشد این داستانها براش جذابتر میشد و مدام این داستانها رو به خاطر حالا همون مسائل تاریخی خانواده و اجدادش برای همه با افتخار تعریف میکرد. داستان این که من از یک خانواده بسیار سخت کوش اومدم بیرون، اقوام من همیشه عادت داشتن به جنگیدن و یک غرور و افتخاری همیشه توی صحبت‌ها و حرفاش بود. اما خب قرار نیست زندگی همیشه پر از افسانه و افتخار باشه. وقتی گریگور 8 سالش شد پدرش از دنیا رفت، به مرگ طبیعی از دنیا میره و الان دیگه مادرش کاملا دست تنها مونده تا بچه‌هاش رو بزرگ کنه. خب خیلی سخت بود، از اقوامش کمک میگیره توی این راه و مثلا با کمک یه سری از بزرگای فامیل مادرش تلاش میکنه که بتونه زندگی بچه‌هاش رو سپری کنه، اینا رو بتونه سر و سامونی بده و همین سختی هایی که گریگور توی زندگی داشت میدید، یعنی باشون بزرگ شد، کلا شخصیتش رو به یک آدم خیلی قوی و سرسخت تبدیل کرد. یه چیز دیگه هم از گریگور بهتون بگم، 2 زبان بلد بود. حالا مثلا توی اون زمان تا بچگی نوجوانی به همون زبان بومی اسکاتلند صحبت می کرد و بعدن وقتی که رفت مدرسه زبان انگلیسی رو هم یاد گرفت. یعنی تا زمانی که 5 سال و نیم 6 ساله بود اصلا انگلیسی کلن بلد نبود. حالا دلیل این که من این موضوع زبانش رو هم بهتون گفتم به خاطر اینکه جلوتر ما گریگور رو میبینیم که با آدمهای مختلف در دنیا ارتباط برقرار میکنه و خب خواستم این چیز رو تو ذهنتون داشته باشید. یکی از دلایل راحت ارتباط برقرار کردنش با آدمها بلد بودن زبانهای مختلفه و حالا شاید مثلا خیلی حرفه‌ای نتونه به یه سری از زبون‌ها صحبت کنه، اما آدم باهوشی بود و زود یاد میگرفت که وقتی تو وارد یک لوکیشنی میشه به زبان بومی و محلی اونجا چجوری باید صحبت کنه. و ما داریم از سالهایی حرف میزنیم که اصلا تکنولوژی وجود نداشت. حالا الان ما راحت با مثلا گوگل ترنسلیت و اینجور چیزا میتونیم ارتباط برقرار کنیم، ولی خب اون زمان خیلی سخت‌تر بود. 2 روایت وجود داره. یه روایت میگه که گریگور دوران مثلا مدرسه‌ش و دوران خیلی معمولی بود، مدرسه معمولی میرفت مثل همه بچه‌ها و اینا، اما خودش یه جاهایی یه ادعاهایی کرده و اینا حالا خیلی واقعی نیست. یعنی براش من نتونستم مدرک واقعی پیدا کنم، مثلا در حد ادعا انگار. فقط خودش بعدها میگه که من توی یک دانشگاه خیلی آنچنانی درس خوندم توی لندن و اما همونطوری که میگم هیچ مدرکی براش وجود نداره، ولی بعضی ها این حرفهاش رو قبول کردن چون میگن که گریگور کلا کاراکتر با کلاسی بود. مادرش هم آشناهای خیلی زیادی داشت از خانواده‌های اشرافی، از خانواده‌های درست حسابی و خیلی احتمال غریبی نیست که این آدم دوران بچگی و نوجوانیش رو تونسته باشه مثلا مدارس آنچنانی رفته باشه. ولی از اونجایی که من هیچ وقت شایعه به شماها نمیگم و اگر از چیزی مطمئن نباشم بلا استثنا میگم که خیلی اطمینان ندارم، این موضوع رو هم برای همین اینجوری بیان کردم. یکم بزنیم جلو، برسیم به دوران نوجوانی گریگور. الان 16 سالش شده و تصمیم میگیره که وارد ارتش بریتانیا شه. میشه گفت 16 سالگی کمترین ابتدایی ترین سنی بود که یک نفر امکان داشت که وارد ارتش شه. به قبل 16 سالگی طرف نمیتونست. خب گریگور هم الان 16 سالش شده، خیلی اصرار داره که بره به ارتش ملحق شه. خانواده‌اش برای اینکه گریگور بتونه کار نظامیش رو به طرز خوبی شروع کنه یه موقعیتی براش میخرن، یه موقعیت نظامی با عنوان مثلا پرچمدار. یه چیز حدود 450 پوند اون زمان خرج کردن. حالا این موقعیت خریدنه یعنی چی؟ ببینید اون زمان افرادی که پول داشتن میتونستن رده های نظامی رو خیلی راحت بخرن. یعنی به جای اینکه گریگور از پایین ترین رتبه شروع کنه و کم کم با تجربه و زمان به درجه های بالاتر برسه، الان تونسته بود از اواسط راه شروع کنه. این 450 پوندم توی اون زمان معادل بین 45,000 تا 55,000 پوند امروز میشه. نکته جالب اینه به محض اینکه گریگور وارد آرمی میشه همون موقع جنگ‌های ناپلئونی تازه شروع شده بود. مثلا یه حالتی بود که انگار تاریخ داشت به گریگور میگفتش که آفرین بیا پاتو بذار توی میدون جنگ. توی جنوب انگلستان یه سری جنگ را افتاده بود،
یه احتمالاتی بود که مثلا فرانسوی‌ها میخوان بیان اون حمله کنن اونجا رو بگیرن و گرگور از همون ابتدا مشغول آموزش‌های خیلی سفت و سخت شد، نه فقط برای توی ارتش موندن بلکه برای جنگ. چیزی که توی زندگی گرگور خیلی جالبه و به چشم بقیه میاد سرعت پیشرفتش توی مسائل. ما گفتیم اولش که وارد آرمی شد پول دادن دیگه، پول دادن که از ابتدا شروع نکنه و از اواسط مثلا بره جلو. 1 سال بعد که حالا 1 سال زمان خیلی زیادی نیست، به جای اینکه سالیان سال منتظر باشه حالا وقت بگذرونه توی ارتش و اینا، بدون پرداخت مجدد یک مبلغی میتونه خودش رو به درجه صدفانی برسونه و دیگه توی این 1 سال پولی نداده بود دیگه، همش نشون دادن مثلا استقامت و شجاعت و اینجور کارها از خودش بود که بهش درجه صدفانی رو دادن. اگر که میخواست معمولی این مسیر رو طی کنه باید 3 سال طول میکشید، اما گرگور بعد از 1 سال تونست درجه صدفانی رو بگیره. توی خط زمانی که ما هستیم گرگور با یک خانومی آشنا میشه، ماریا بووارر. ماریا دختر یه ژنرال بالا رتبه نیروی دریایی سلطنتی بود. نه تنها خودش بسیار زن با شخصیتی بود بلکه خب وضع مالی خیلی قابل توجهی هم داشت. از طرفی خانواده‌اش هم پر از آدمای سرشناس بودن. 2 ژنرال، یه نماینده مجلس، یک گیاهشناس بسیار معروف، اینا همه جزو اقوامش بودن. میگم خیلی جایگاهشون جایگاه بالایی بود. گرگور و ماریا بعد از مدتی آشنایی توی سال 1805 توی یه کلیسای خیلی نامی و معروف ازدواج میکنن و توی خونه عمه ماریا توی لندن شروع میکنن به زندگی کردن. 2 ماه میگذره، گرگور الان وارد یک خانواده خیلی آنچنانی شده، خانواده همسرش ماریا، و حدود 900 پوند خرج میکنه، البته از پول خانواده ماریا، تا درجه کپتین بودن رو برای خودش بگیره. اگر که این پول رو نمیداد تا درجه کپتین بودن رو بخره باید حدود 7 سال انتظار میکشید. چقدر راحت قبلا آدم ها برای خودشون سمت و جایگاه میخریدن. ما یه دونه مثلا فوق لیسانسمون رو میخوایم به پی اچ دی تبدیل کنیم، دهنمون سرویس میشه و با پولم حل نمیشه، باید واقعی بریم بخونیم. anyway الان گرگور کپتین شده، اما رفتارش خیلی محبوب نیست بین اطرافیانش، بین مثلا کسایی که زیر دستش هستن. یک وسواس خیلی خاصی داره، سختگیری های خیلی زیادی داره. یکی از این وسواساش مثلا راجب نمادیه که روی لباس ها توی ارتش وجود داشت، خیلی حساس بود. میگفتش که همیشه باید شماها به جز مواقعی که توی اتاق خودتونید، بقیه این مواقع باید درجه هاتون تنتون باشه، لباساتون که درجه داره تنتون باشه. یعنی رسما دستور داده بود که به هیچ عنوان بدون لباسهای رسمی از اتاقهاتون خارج نشید. چند وقت بعد دوران جدیدی توی زندگی گرگور آغاز میشه. قرار شد به پرتغال فرستاده شن تا یک جنگی اونجا اتفاق افتاده، توی جنگ شرکت کنن. ولی خب تو پرتغال هم با ماجراهای خیلی عجیبی روبرو میشه گرگور. توی این مسیری که داشتن میرفتن به پرتغال با یکی از افسرهای موافق شدیداً بحثش میشه، دعواش میشه سر یه موضوع خیلی ساده و مسخره هم با هم بحثشون شده. ولی انقدر این بحث سر موضوع ساده بزرگ میشه، شاخ و برگ میگیره، شدید میشه که مجبور به استعفا میشه. استعفاش رو هم خیلی سریع قبول میکنن و گرگور برمیگرده خونه. بعدها این افسر موافقش وارد جنگ میشه، پیروزی‌های زیادی رو کسب میکنه، به خاطر شجاعتش خیلی معروف میشه، خیلی مشهور میشه، کلی مدال میگیره. و این در حالیه که اگر گرگور این زیپ دهن رو میبست و باش بحث نمیکرد، اون هم میتونست مدال افتخار بگیره، اون هم میتونست درجه های خیلی بالاتری بگیره. اما خب هنوز نرسیده به اون مسیر، تپه های قهوه‌ای رو فتح کرد و با این آدم شروع کرد کل کل کردن و دعوا کردن و اصلا نتونست به اون رتبه ها برسه. به هر حال الان باید برگرده به بریتانیا. توی این خط زمانی که ما هستیم گرگور 23 سالشه و همراه با همسرش باید دوباره برگرده به خونه مادرش، به خونه‌ای که در واقع مادرش اجاره کرده. دلیل این که
باید برن خونه مادر گرگور به خاطر وضع مالی گرگور بود دیگه. خب نتونست رتبه های بالاتری برای خودش کسب کنه، وضع مالیشون یه ذره به مشکل خورده بود، زندگیشون هم زندگی بسیار با بریز و بپاشی بود. خب شما وقتی زندگیت پر از بریز و بپاش و خیلی مجلسی و آنچنانی باشه، درآمدت هم باید همونقدر باشه که جوابگو باشه دیگه، وگرنه خیلی زود پولات تموم میشه. گرگور رسما منابع مالی از خودش نداشت، تمام وابستگی مالیش به خانواده همسرش بود. تمام حمایت ها رو تا اون زمان داشت از سمت همسرش میدید. تا اون رتبه‌ای هم که خریده بود، گفتم بهتون، کپتین کرده بود خودش رو، از پول همسرش خریده بود، خودش که نداشت با ناله سودا کنه. و حالا الان که دیگه کارش رو هم تو ارتش کامل ول کرده دیگه، درآمدش شده 0 و دست از پا، دراستر، کوتاه‌تر. اینا چند بار تو کامنت های من گفتیم، من یادم میره. آره خلاصه دست و پا اینجوری برمیگرده دوباره پیش مادرش و وابسته الان به مادرش که ستایی با همسر و مادرش با هم یه جا زندگی کنن. دلیل اینم که مادرش هم یه جا رو اجاره کرده، مثل اینکه اون زمان مادرش هم وضع مالی خیلی خوبی نداشته. اون خونه‌ای که توی اسکاتلند داشتن هنوز سر جاشه، ولی خب مثل اینکه نمیخواستن اون خونه رو بفروشن و اونقدری هم وضع مالیشون خوب نبود که مثلا بتونن حالا مادرش بیاد توی بریتانیا واسه خودش یه جا زندگی کنه، گرگور و همسرش هم یه جای دیگه، و مجبور بودن با هم دیگه زندگی کنن. توی این مرحله گرگور تصمیم میگیره یک تصویر پرزرق و برقی از خودش بسازه و از این طریق بتونه خودش رو وارد جامعه اشرافی کنه. خب وقتی وارد جامعه اشرافی شه، کلاً مقام و رتبه و پول هم کنارش میاد دیگه. شروع میکنه خودش رو سرهنگ معرفی کردن. یه نشون شوالیه پرتغالی رو روی لباسش زده بود، با کالسکه های لاکچری این ور اون ور میرفت، لباس های خیلی پرزرق و برق میپوشید، تو شهر میگشت. اما خب این تظاهرها خیلی باعث نشد که جایگاه اجتماعی بالایی پیدا کنه. میبینه توی اون شهری که از کسی بهش اهمیت نمیده، شهرش رو عوض میکنه، برمیگرده به لندن و این بار خودشو سر با پسوند سر شروع میکنه معرفی کردن. حتی میگه که من رئیس قبیله همین گرگور، قبیله خودمون بودم، با دوک‌ها و مقامات خیلی بالا رابطه خونی دارم. حرفاش همه دروغ بود. بله، از قبیله‌ای که حالا مثلا به تبار و طایفش و اینا برمیگشتی، اونقدر مقامات بالا رتبه‌ای نداشتن. اتفاقا خیلی جایگاهشون جایگاه معمولی بودش و همیشه برای به دست آوردن جایگاه در حال جنگیدن بودن. اما خب گرگور داشت دروغ میگفت، ولی انقدر ظاهرش موجه بود، انقدر رفتارش با اعتماد به نفس بود که توی لندن میتونه با همین ظاهر برای خودش احترام بخره، احترام به وجود بیاره و بسازه. الان همه چیز داره کم کم خوب پیش میره، داره توی جامعه یک جایگاه محکمی به دست میاره که توی دیسمبر سال 1811 ماریا همسرش از دنیا میره و این اتفاق براش واقعا یک ضربه سنگین بود. گرگور خیلی ضربه میخوره، ولی نه به خاطر عشق آتشینی که به ماریا داشت، چون در واقع اصلا خیلی هم به ماریا علاقه زیادی نداشت و همونطوری که اشاره کردم فقط به خاطر پول باهاش ازدواج کرده بود. ضربه میخوره چون منابع اصلی درآمدش و حمایت خانواده پرنفوذ ماریا رو از دست میده. خب الان گرگور همون یک مقدار کمک و حمایت مالی هم که توسط خانواده ماریا رو داشت از دست میده و خانواده ماریا بعد از مرگ دخترشون اینطوری بودن که ما دیگه تو رو حمایت نمی کنیم. خب الان 2 تا راه داشت، یا باید دوباره میرفت یک زن پولداری پیدا میکرد و یا این کار رو انجام نمیداد. خب اگر میرفت سراغ یک زن دیگه براش خیلی بد بود. تو جامعه اون موقع اینطوری بودش که خانواده ماریا چون رتبهشون هم بالا بود دیگه، علنا بهش اعتراض میکردن، مثلا چطوری بگم هو میکردنش، شیم براش بود و ممکن بود که اصلا نتونه با کسی ازدواج کنه. اگرم نمیخواست با کسی ازدواج کنه، خب دوباره باید برمیگشت به اسکاتلند، باید شروع میکرد به کشاورزی تو زمینهای مثلا اجدادی و پدری و ایناش و از این کار متنفر بود. تو باورش این بودش که من خیلی ابیلیتی های بیشتر از این دارم که برم مشغول به کشاورزیشم و با توجه به چیزهایی هم که توی ارتش دیده بود خیلی خوشش اومده بود. میگفتش که من آیندم درخشانتر از اینه که برم توی یک زمین کشاورزی تا آخر عمرم باشم، من باید برم دنیا رو فتح کنم، بگردم.
اما برگشتنش به ارتش بریتانیا هم واقعا راحت نبود. خب چون آخرین بار گفتیم دعوا کرده بود با یکی از مافوقهاش و حالا اونطوری نبود که خیلی راحت بتونن دوباره قبولش کنن. تو همین دوران انقلابای علیه حکومت اسپانیا توی آمریکای لاتین خیلی توجه گرگور رو به خودش میگیره، جلب میکنه، به خصوص ونزوئلا، جایی که اون زمان 7 تا از استانهاش از 10 تا استانی که داشت 7 تاش خودشون رو جمهوری مستقل اعلام کرده بودن و جنگ استقلال ونزوئلا خیلی تو دهن همه افتاده بود. اتفاقا یکی از فرمانده های انقلابی ونزوئلا هم توی لندن اخیراً خیلی آدمی بود که شخصیتش گل کرده بود و همه ازش حرف می زدن، با گرگور ملاقات کرده بود و یه خوشوبش واسه دورادوری با هم داشتن. گرگور به این فکر میافته که چقدر عالی، ماجراجویی که من تو فکرم هست، آینده‌ای که من همیشه راجبش فکر میکردم قراره برام توی ونزوئلا رقم بخوره و باید بتونم به این موقعیت بچسبم و خودم رو از نظر شهرت و جایگاه اجتماعی بکشم بالا. اون یه زمین کوچیکی بهش به ارث رسیده بود از پدرش، پدر و پدر بزرگش توی همون اسکاتلند. اونو میفروشه و دوروبر سال 1812 به آمریکای جنوبی سفر میکنه و اینجا توی این خط زمانی که توی این سفر هست 25-26 سال است. تو مسیرش یک توقفی تو جامائیکا داشت. اونجا یه ذره وسوسه میشه، ولش کن من تو همین جامائیکا بمونم، اینجا خودم رو نشون بدم. شروع میکنه با مالکای مثلا ملک‌های خیلی آنچنانی و سرمایه‌دارای بزرگ و بازرگان‌های مختلف صحبت کردن، برخوردن. هی خودشون میگه من خیلی فلانم و اینجوریم و اونجوریم، اما خب خیلی اونجا تحویلش نمیگیرن و یه حالتی بود که چوس آمدی و میبینه نه بابا اینجا من جایی ندارم، ولش کن. بعد از همون چند هفته استراحت دوباره سوار کشتی شد تا برسه به یکی از بندرهای ونزوئلا. گرگور میرسه به ونزوئلا، اما چه موقعی؟ 2 هفته قبل یه زلزله بسیار وحشتناک اومده بود و تقریبا پایتخت ونزوئلا با ویرونه یکی شده بود. یعنی اینقدر وضعیت خراب بود و تو چنین موقعیتی گرگور رسیده. بخش زیادی از کشور دست نیروهای وفادار به اسپانیا بود و انقلابی هایی که نه تنها داشتن خیلی از مناطقشون رو از دست میدادن، بلکه حمایت مردم هم نسبت بهشون کم شده بود. فضای سیاسی خیلی افتضاح بود، شکسته بود، مردم پراکنده شده بودن و همونجا گرگور یه فرصت میبینه. میره سراغ یک ژنرال فرانسیسکو د میراندا، یکی از رهبرای اصلی انقلاب ونزوئلا بود این آدم. خودش رو به عنوان یک افسر ارتش معرفی میکنه. خب خیلی خوش صحبت بود گرگور دیگه، گفتم بهتون، مثلا حرف میزنه همه اینجوری هن که وای تو راست میگی و خیلی میتونه ذهنها رو راحت دستکاری کنه. توجه این میراندا، همین ژنرال میراندا هم خیلی جلب میشه به گرگور، جوری که اصلا خیلی با هیجان گرگور رو قبول میکنن و حتی فرماندهی یک بخش رو با درجه سرهنگی بهش میسپارن. خیلی همه چیز واقعا در اون زمان کیشمیشی بود، اصلا آدم حیرت میکنه. اولین عملیاتی که دستش میگیره عالی پیش میره، پیروز میشه. خب این پیروزی بهش اعتبار خیلی زیادی میده، ولی درگیری‌های بعدش خیلی موفقیت آمیز نبودن. اما با اینکه درگیری‌های بعدش خیلی خوب نبود و دیگه پیروزی به دست نیاورد، ولی اون انقلابی‌ها هنوزم از اینکه چنین افسر جدید و جذابی توی مثلا صفاشون وجود داره، اینا رو داره هدایت میکنه، رهبری میکنه، خیلی خوشحال بودن. احساس میکردن که گرگور به اهدافشون داره اینا رو نزدیکتر میکنه، یک جلال خاصی داده به مبارزاتشون، همچین دیدگاهی داشتن. ولی ماجراجویی های گرگور فقط به جنگش محدود نشد و همون موقع ها با دختر یه خانواده سرشناس دیگه آشنا میشه، یه خانومی به نام جوزف آنتونیا آندریا آرستوگویتا وایلوورا که من خودم نمیدونم چطور این اسمو حفظ کردم، ولی جونم بالا میاد تا آخر بخوام اینقدر بگم همون جوزفا تا انتها تعریفش میکنم. گفتیم جوزفا یه خانواده خیلی مهم و اشرافی و پرقدرت بود و خیلی هم زود عاشق هم میشن، به سرعت ازدواج میکنن و این ازدواج موقعیت گرگور رو توی اون انقلابی که داشت به وجود میومد محکم‌تر هم میکنه.
البته من خیلی بهش اعتماد ندارم که با عشق ازدواج کردن، یعنی شاید تظاهر کرده بود که خیلی عاشق مثلا حالا این زن شده، ولی من خودم یه ذره اعتماد ندارم به شخصیتش، چون شخصیتی که ما ازش دیدیم فقط دنبال رتبه و مقام و شهرت و پوله و احتمال خیلی زیاد با جوزفا هم فقط و فقط به خاطر اون جایگاه خانوادگی بالایی که داره آشنا شده و وارد ازدواج شده. چون ببین زنان زیادی تو زندگی این آدم اومدن و رفتن، من حالا براتون تعریف نکردم چون انقدر جایگاهشون جایگاه پررنگی نبود، به خاطر اینکه تو جامعه هم زنای خیلی آنچنانی نبودن. تو چرا فقط عاشق اون زنایی میشی که خیلی همشون رتبه های بالایی دارن و وضع مالیشون خوبه؟ مثلا قلبت حساب کتاب میکنه، فال این لاف میشی فقط با کسایی که خیلی وضع مالی آنچنانی دارن. حالا ولی گفتن این دو نفر خیلی با عشق با هم زندگی کردن، ما هم قبول میکنیم. به هر حال حالا موضوع ازدواج و زندگی تو تخت و ایناشون رو ما بزنیم کنار، اوضاع انقلابی ها خیلی وضعیت خوبی نبود و میگفتن تا چند هفته آینده انقلابشون میخواد سقوط کنه. خب وضعیت خیلی خطرناک شده بود. میبینه که بهترین کار اینه که من همسرمو بفرستم مثلا به یک لوکیشن دیگه‌ای که حداقل اگر اتفاقی افتاد مثلا جونش به خطر نیفته، و جوزفا رو میفرسته یه جای دیگه و خودش هم مشغول جنگ‌های مختلف میشه که من حالا دیگه هی نمیخوام همه رو براتون جزئیاتش رو تعریف کنم، خیلی چیز جالبی توشون ندیدم. فقط در این حد بگم که توی این خط زمانی شخصیت خیلی محبوبی نیست. حتی یکی از افسرهای زیردستش یه نامه یه بار برای موافقش مینویسه، میگه که من دیگه حالم از این آدم، گرگور رو داشت میگفت، من دیگه حالم از این آدم بلوف زن 3 نقطه چند تا فوش نوشته بود یا هر چیزی که هست و داره تظاهر میکنه به هم میخوره. این آدم خیلی دروغگوه، خسته شدم و این مرد از زمانی که پاشو گذاشته توی ارتش ما چیزی به جز دردسر واسه ما نیاورده. توی این جنگایی که تحت فرمان گرگور جلو میرفت خیلی از روستاها رو خراب کرد، خیلی از مناطق مختلف رو خراب کرد. یه مثل حیوان وحشی برای خودش میرفت جلو دیگه، همه چیزو خراب میکرد و اون زمان هم اینطوری بود که شما هرچی وحشی تر باشی مثلا بیشتر برات دست میزدن که قش و زفت میرفتن. بعد از اینکه جنگاش تموم میشه به جامائیکا باز برای بار دوم برمیگرده، ولی این بار بسیار مورد استقبال قرار میگیره و بهش نمیگن که چوس آمدی. گرگور هم که عاشق جلب توجه، داستانایی که تو زندگیش براش اتفاق افتاده بود و برمیداشت و یه 4 تا چیز دیگه هم بهشون اد میکرد و خیلی با آب و تاب داستانا رو با مثلا حالا اغراق خیلی بیش از حد به خورد بقیه تحویل میداد. خب الان خیلی آدم نامی شده، با اینکه حتی شخصیت خیلی جالبی نداره اما شهرتش خیلی زیاد شده. مجدد درگیر یه سری جنگ میشه و من خلاصه کار و رفتارش رو بخوام بهتون بگم، شروع میکنه به مالیات شروع میکنه به مالیات گرفتن از دزدای دریایی، شروع میکنه به فروش برده ها تا بتونه یک پول زیادی به جیب بزنه. یه جا توی یک حمله اسپانیایی ها نزدیک بود که بگیرن چوب تو آستینش کنن، نزدیک بود که دستگیرش کنن، ولی در میره فرار میکنه، از پنجره اتاقی که بود خودش رو پرت میکنه توی ساحل، با یه تیکه چوب فرار میکنه و توی دریا که بود یکی از افسران میبینتش و دیگه میکشنش توی کشتی. خیلی شانس میاره وگرنه خب اینجا مرده بود و ما هم امروز داستانی نداشتیم تعریف کنیم. یه بار توی یکی از جنگا به جای کمک به نیروهای خودش خیلی شیک و مجلسی با یک کشتی فرار میکنه و سربازهاش رو رها میکنه و این خیلی افتضاح بود چون باعث میشه که سربازاش شکست بخورن. میبینن خب کسی که رهبرشونه فرار کرده دیگه. و دقت کنید که گرگور کم کم داره به چه سمتی کشیده میشه، داره به سمت کلاهبرداری و خیانت حرکت میکنه. طبیعتاً با این تغییر رفتارهاش نیروهاش کاهش پیدا میکنن. افرادی که زیر دستش بودن دیگه اعتمادشون رو به گرگور از دست میدن. عملکرد خودش توی مدیریت گروه ها اومده بود پایین. اغلب مواقع سربازهایی که زیر دستش بودن یا داشتن با هم دعوا میکردن یا با چه میدونم کونلخت و شورت و اینا این ور اون ور داشتن میگشتن یا تمام مدت مست بودن. گرگوری که اوایل اینطوری بود که بدون درجه نظامیتون از اتاقتون بیرون نیاید، الان رسما یک سیرک شده بود، مثلا مقر فرماندهی که باید حالا برای جنگ میبرد جلو.
یه بار دیگه برای بار دوم توی یکی از حمله ها و جنگاش وقتی میبینه که داره شکست میخوره با یک کشتی فرار میکنه و برای بار دوم تمام سربازهاش رو پشت سرش جا میذاره و تک تک سربازهاش کشته میشن چوسوی بزدل. و ما رسیدیم به سال 1820 که یه نویسنده یه کتابی چاپ میکنه و تمام این کارهای گرگور رو داخلش مینویسه. عنوان این کتاب خاطرات گرگور بود، شامل جزئیات شکست‌ها و خیانت‌های این آدم به افراد دور و برش بود. در انتها هم می‌نویسه که گرگور از لحاظ سمت سیاسی یک شخصیت مرده است و هیچ کس نمیتونه بهش اعتماد کنه. درسته که این کتاب خیلی مثلا حالا بد راجع به گرگور گفته بود، ولی گرگور در انتها از پادشاه بریتانیا به خاطر تمام خدمت‌هایی که کرده بود، حالا هر چند با مسیری قهوه‌ای، پاداش دریافت میکنه. یه سری جواهرات و چند تا قطعه زمین. این زمینا زمینای قشنگی بودن، طبیعتش قشنگ بود، ولی به هیچ وجه برای کشاورزی یا نگهداری دام مناسب نبودن. این زمینا شبیه باطلاق و جنگل بودن، اصلاً منطقه‌ای نبودن که آدم بتونه داخلش زندگی کنه. و کدوم مناطقن؟ همون مناطقی که اول پرونده گفتیم به اسم کشور پویاس معرفی میشه. درسته که گفتیم گرگور بدنام شده، اما نه همه جا و هنوز توی لندن پر بود از شایعاتی درباره شجاعت‌های گذشته گرگور. مردم هنوز از پیروزیاش توی بارسلونا و ارتباطش با افراد بسیار بانفوذ صحبت می‌کردن و از شکستاش خبر چندانی نداشتن. نمیدونستن این مثل یه چوس ترسو چندین و چند بار سربازاشو ول کرده فرار کرده. و به هر حال اینترنت نبود دیگه، اخبار خیلی طول می‌کشید تا این برانور پخش شه. گرگور با اعتماد به نفس خیلی زیاد شروع میکنه به تبلیغ زمین‌هایی که بهش تعلق گرفته، اما نه با اسم زمین، بلکه با نامگذاریشون به جای یک کشور خیالی که وجود خارجی نداره و فقط چند تیکه زمین لجنی و گلیه. بخش‌هایش هم جنگلیه، اما طبیعتش طبیعت وحشیه و واقعا قابل زندگی نیست. توی لندن و چند تا شهر مختلف دیگه دفاتر رسمی را میندازه. سندهای مالکیت این مناطق رو مثلا به اسم زمینهای پویاس طراحی میکنه. اینقدر ظاهر کارش، ظاهر حرفاش حرفه‌ای و قانع کننده بود که تمام مردم تک تک شروع میکنن باور کردن اینکه واقعا چنین زمینهایی در کشور پویاس وجود دارن. به مردم میگه پویاس سرزمین فرصت هاست و به سرمایه گذارا وعده میده که زمین های پویاس نه تنها بسیار حاصل خیزن، بلکه یه سیستم بانکی خیلی پیشرفته داخلش هست، دولتش دموکراتیکه، ارتش خیلی منظمی داره، حتی پرچم برای این کشور طراحی میکنه. یه پرچم سبز با مثلا نوشته شده بود گرین کراس یا همچین چیزی که نماد آزادی و برابری بود به گفته خودش. تبلیغ این کشور خیالی رو همراه با همسرش جوزفا میکرد. به همسرش جوزفا مردم لقب پرنسس پویاس رو داده بودن. توی مهمونی های اشرافی شرکت میکردن، لباس های خیلی فاخر میپوشیدن، داستان های خیلی هیجان انگیز تعریف میکردن و اصلا این سیستمی که راه انداخته بود باعث شده بود که همش تو محافل مثلا افراد اشرافی توی لندن شرکت کنن و خیلی جا باز کنن بین آدم های بالا رتبه و پولدار. برای اینکه داستانش رو جذاب‌تر کنه، برای اینکه راحت‌تر بتونه به خورد مردم بده، همه چیز رو واقعاً خلاقانه طراحی کرده بود و از قبل داشت که حتی اگر توی یه دونه از این مجالس یکی ازش یه چیزی بپرسه، نه تنها بدونه که باید چه جوابی بده، بلکه براش سند و مدرک هم داشته باشه. گفته بود که ما پارلمان 3 بخشی داریم توی کشور پویاس، یه سری نشونه برای شوالیه‌های اون کشور خیالی درست کرده بود،
یونیفرم ارتش درست کرده بود، طراحی کرده بود. فکر کنید یونیفرم ارتشی که وجود نداره در کشوری که وجود نداره. حتی یه سری نشانهای خانوادگی با مثلا تصویر تکشاخ ابداع کرده بود. اینقدر این آدم توی داستانگویی مهارت داشت و انقدر حرفاش رو خوب تعریف میکرد که یه افسر بالا رتبه بریتانیایی کاملا اعتماد پیدا میکنه به حرفاش و باهاش یک معامله میکنه. این افسر یک ملکی داشت توی لندن، ملکش هم ملک خوبی بود. به معاملش با گرگور اینجوری بود که ببین من ملکمو میدم به تو و تو به من عنوان شوالیه و مسئولیت مثلا نمایندگی یک بخش بزرگی از پویاس رو بده. فقط با این تفاوت که ملک این افسر کاملا واقعی بود توی این معامله و گرگور یک ملک واقعی گیرش اومده بود و کشوری که گرگور حالا داره یک بخشی و یک سمتیش رو میبخشه به این افسر اصلا کشور واقعی نیست و کاملا خیالیه. حالا چرا انقدر حرفای گرگور رو همه قبول میکردن؟ زمان هم زمان خوبی بود. میدونید اینکه شما تا مثلا بتونید خیلی خوب داستان تعریف کنید و دروغ بگید و نقشتون رو عالی پیش ببرید 50% قضیه است. 50% دیگه هم موقعیتیه که شما داخلش هستید و گرگور واقعا خوش شانس بود. توی موقعیت خیلی خوبی داشتی نقشه پویاس رو اجرا میکرد، عملی میکرد. جنگ تازه تموم شده بود، اقتصاد بریتانیا خیلی رو به رشد بود، سرمایه گذارها دنبال فرصت‌های جدید بودن که بتونن پولاشون رو به مثلا چندین برابر بیشتر تبدیل کنن و خب این کشور پویاسی که گرگور داشت بیانش میکرد دقیقاً شده بود مرکز همین تب و تاب و خونه آرزوهای هر شخصی که بخواد آیندهش رو آنچنانی کنه. گرگور فقط تکیه نمیکنه به تبلیغات خودش و همسرش. شروع میکنه کمپین های تبلیغاتی متفاوت راه انداختن. با مطبوعات مختلف صحبت میکرد، اعلامیه این ور اون ور میزد. مثلا حتی به یه سری از افرادی که هنرمند داخل خیابون بودن و مثلا نوازنده بودن و اینا ترانه های مخصوص میداد، پول بهشون میداد که شروع کنن ترانه ای رو خوندن، موزیکی رو زدن، نواختن که این کشور پویاس رو براش تبلیغ کنه و خیلی جالب بود واقعا برای من این مدل از تبلیغاتش. ببینید اینا همه بازی روانی دیگه برای مردم. توی این تبلیغات، توی تمام این شعارها، آوازها، ترانه ها، صحبتش با مثلا رسانه ها چیا میگفتش که کشور پویاس یک بهشت واقعیه. میگفت ما تا به امروز بهشت رو روی زمین ندیدیم، هیچ کس بهشت رو روی زمین ندیده. همه میگن ما برای دیدن بهشت باید بمیریم و بریم اون دنیا، اما من میخوام به شما بهشت رو روی زمین نشون بدم. کشور پویاس آب و هوای بسیار عالی داره، آب و هوای بسیار سالمی داره. خاکش در طول سال 3 بار ذرت میده. یه چیز خیلی برای اون زمان خیلی عالی بود دیگه. ماهی و شکار انقدر اندازش زیاده، انقدر فراوونه که شما اگر 1 روز برید شکار تا 1 هفته میتونید خانواده‌تون رو تأمین کنید. برای تقویت این تصویری که از پویاس داره الان درست میکنه، برای مردم صحبت میکنه، واسه اینکه بیشتر بتونه ذهن مردم رو دستکاری کنه، یک کتاب 355 صفحه‌ای چاپ میکنه. این کتاب توی این کتاب هم مثلا همین حرفایی که من بهتون زدم میگفت پویاس مثل یک بهشت بی‌نقصه بود. یه بخش کوچیکش هم براتون میخونم. توی کتاب نوشته که پایتخت کشور پویاس شهری بندری و پر رونق با خیابون‌های پهن، عمارت‌های بسیار بزرگ، تئاتر، سالن اپرا و یک کلیسای جامع گنبددار. جمعیت این شهر تا الان 20,000 نفره، اما دلمون میخواد که جمعیت بیشتری رو هم قبول کنیم. رودخونه های پویاس توی این کتاب چجوری توصیف شده؟ مثلا شما میرید داخل این رودخونه تکه های طلای خالص پیدا میکنید. با این که بزرگنمایی توی این کتاب خیلی زیاد بود، ولی ظاهر رسمی کتاب و جزئیات دقیقش باعث شد که خیلی ها مطالب این کتاب رو باور کنن. قیمت زمینا رو به پول الان بخوام معادلش رو بهتون بگم تقریبا 21 دلار آمریکایی بود برای هر متر مربع. مثلا معادل یه روز حقوق کارگر معمولی اون زمان بود و میگفتش که شما فقط با هر متر 21 دلار میتونید این زمین ها رو بخرید.
بازم میگم من این $21 رو دارم معادل الان میگم و یعنی مثل این که الان یکی بیاد به شما بگه که شما زمین‌هایی میتونی بخری که هر مترش $21. خب هر کسی میدونه این دروغه دیگه. با اینکه هیچ عقل سالمی توی دنیای الان، حالا حداقل جاهایی که معادل دلار داره، یعنی ارز دلار داره استفاده میشه، درآمد مردم روی دلار و دلار هم خرج میکنن، هیچکی نمیتونه باور کنه زمینی وجود داره که مثلا معادل $21 باشه. اما اون زمان برای مردم این مبلغ به واحد پولشون خیلی جذابیت زیادی داشت. ولی گرگور انقدر شخصیت 3 نقطه‌ای داشت که به همین مبلغ کم هم اکتفا نمی‌کنه. یعنی ببین تو داری یه مبلغ کمی میگیری بابت چیزی که وجود نداره و کم کم مبالغ رو بیشتر هم میکنه، قیمت رو میبره بالا. اما همچنان تقاضا وجود داشت. چند ماه بزنیم جلو و گرگور ادعا کرد که بیش از 500 نفر زمین‌های پویاس رو خریدن و ما دیگه جای خیلی کمی داریم. میدونید همین حرفش یه حالتی شد که مردم بگن وای وای بدویم، جا کم مونده، مثلا همین یه ذره جای کم هم که مونده ما بریم یه خریدی بکنیم. در واقع مردم داشتن کل زندگیشون و کل دار و ندارشون و سرمایه‌شون و پسندازشون رو میفروختن و میدادن به گرگور که بهشون یه سری سند بده برای کشوری که اصلا وجود نداره. خب تا الان گرگور داشتین تبلیغاشو توی لندن انجام میداد دیگه. الان تصمیم میگیره من خودم اسکاتلندیم و بذار برم هموطنای خودمم هدف قرار بدم و بذار نقشه پویاسمو ببرم توی اسکاتلندم اونجا پیاده کنم. باورش این بود که اسکاتلندیا، حالا به خاطر اینکه خب من خودم از اسکاتلندم و یک اشتراک فرهنگی و سابقه مثلا تاریخی داریم، با نگاه بهتر و با اعتماد بیشتری میان جلوی من و اتفاقا درست هم فکر میکرد. مردم بهش خیلی بیشتر اعتماد کردن، مشتری ها و سرمایه گذارهای بیشتری رو تونست جذب کنه، مهاجرهای بیشتری رو تونست بگیره. مدام اینجوری تبلیغ میکرد که کشور رو به پیشرفته، ما تمام تلاشمون رو داریم میکنیم که این کشور رو هی آباد و آبادتر کنیم و واقعا این بخش از نقشش رو در طول تاریخ یه تراژدی خیلی ظالمانه نامگذاری کردن. حالا دلایلش رو بهتون میگم جلوتر. گرگور با جمله‌های بسیار احساسی اسکاتلندی‌ها رو متقاعد کرد که پویاس یک فرصتیه برای اینکه ما بتونیم اون افتخار ملی رو به خودمون برگردونیم، یک فرصتیه که ما شکست‌های تاریخیمون رو جبران کنیم. گفتش که ما دنبال مهاجرهایی میگردیم که باید سخت کوش باشن، مهارت داشته باشن. هر کسی که مهارت خاصی داره، حالا تو هر زمینه‌ای، با روی باز ما ازش استقبال میکنیم و این هر کسی واقعا شامل همه میشد. یعنی افرادی که توی مثلا صنعتگر بودن، پزشک بودن، افرادی که شغل‌های دولتی داشتن، به اصطلاح کارمند دولت بودن، حتی افرادی که شغل‌هایی داشتن، مهارت‌هایی مثلا مثل کفاشی، لباس دوختن، خیاطی، نمیدونم آشپزی، حتی چنین مهارت‌هایی. میگفت ما از همه شما استقبال میکنیم، ما به تمام این مهارت‌ها نیاز داریم و انواع و اقسام آدم‌ها از قشرهای مختلف صف کشیده بودن تا بتونن یک سهمی از این کشور بهشتی پویاس داشته باشن. بالاخره تاریخ رفتن به کشور پویاس میرسه. 10 سپتامبر سال 1822 یه گروه خیلی بزرگی از مهاجرا سوار کشتی میشن تا برن به این کشور. گرگور قبل از حرکت 5000 اسکناس به اسم دلار پویاس چاپ کرده بود. این اسکناس حالا ارزش واقعی نداشتن ولی داشت به مهاجرا میداد. اینجوری یک اطمینانی براشون به وجود می اومد که خب ما ارز قانونی این کشور همراهمونه. بعد نه که یعنی فکر کنید این اسکناس ها رو داره مجانی میده، نه خیر، منظورم اینه که براشون اکسچنج انجام میداد. مهاجرا طلاها و پول و داراییشون رو میفروختن، میدادن. این اسکناس های خیالی، این اسکناس هایی که اصلا هیچ ارزشی نداره و فقط مثل کاغذ میمونه رو دریافت میکردن به امید اینکه ما میخوایم بریم در کشور پویاس و زندگی جدیدمون رو شروع کنیم. کشتی اول میره، چند ماه بعد کشتی بر میگرده و الان این دومین کشتیه که دوباره میخواد بره. این بار حدود 200 تا مهاجر شامل زنان، کودکان،
مردها، افراد هر دسته‌ای، هر قشری، هر جنسیتی، هر سنی رو شما توی این کشتی میدیدید. گریگور خودش هم رفت توی این کشتی، حالتی که من اومدم شرایطتون رو چک کنم، میره مثلا ببینه که مهاجرا همه شرایطشون خوبه، اتاقهایی که دارن توی این کشتی اوکیه. حتی برای جلب رضایت بیشتر اعلام کرد که چون مثلا این اولین سفر شماها به پویاسه، اولین سفر مهاجرهای اسکاتلندی در واقع به پویاسه، هزینه سفر زنان و کودکان رایگانه و مبالغی که ازشون گرفته بود و بهشون برمیگردونه. انقدر کلاهبرداری کرده بود، انقدر پول گرفته بود که دیگه مثلا بخواد پول زنها و بچه‌ها پول بلیتشون رو بهشون برگردونه اصلا ککش هم نمیگزه. از کشتی پیاده میشه، کشتی آماده این میشه که بره به سمت کشور پویاس. مهاجرا همشون دست میزدن، سود میزدن، خیلی خوشحال بودن، با هیجان دست تکون میدادن. کپتین کشتی توپ شلیک میکنه، اون پرچم سبزی که برای کشور پویاس هست و مثلا میبرم بالا و کشتی میره به سمت این سرزمین خیالی. مهاجرا الان رسیدن به کشور پویاس و ما هم بریم که مهاجرها رو با هم بررسی کنیم. بریم سراغ اولین گروه میرسه به یک لوکیشنی، میرسن به نزدیک یک رودخونه‌ای به اسم رودخونه بلک ریور. اما چیزی که باهاش روبرو میشن هیچ شباهتی به توصیف‌هایی که توی اون کتاب گریگور نوشته بود و بقیه راجبش صحبت میکردن و تبلیغ میکردن و تو خیابون راجبش حرف میزدن و آواز میخوندن نداشت. مهاجرا خیلی گیج شده بودن، خیلی تعجب کرده بودن، نمیدونستن داستان از چه قراره و تصمیم میگیرن که اوکی حالا حتما ما باید یه زمان بیشتری رو بدیم، حتما یکی میاد و ما رو میبره به مثلا حالت اینجا مرز این کشور، ما رو میبره به اصل کشور. همون نزدیک اون ساحله اردو میزنن و منتظر بودن که بالاخره مسئولینی کسی از سمت این کشور بیاد سراغشون. یه چند روزی میگذره، هیچکی نمیاد استقبالشون. خیلی تعجب میکنن. از بین جمعیتی که هستن، از توی اون مثلا آدم هایی که همه بودن، یه چند نفر رو انتخاب میکنن، یه گروه حالت مثلا جستجوگری. این گروه بره جلوتر ببینه چی به چیه، چون خب خیلی هاشون به خاطر اینکه بچه و اینا افراد میان سال بینشون بود نمیتونستن برن بگردن. این گروه میره یه مقدار میگرده، بعد از چندین روز برمیگردن میگن که ما به جز یه سری ویرونه و مثل یه خونه، یه جایی، یه لوکیشنی که خراب شده، معلومه حالا بر اثر جنگی چیزی خراب شده، ما هیچ چیز دیگه پیدا نکردیم، خبری از شهر و کشور نیست. یه آقایی به نام هکتور هال فرمانده مهاجرهایی بود که با اون کشتی اومده بودن و خیلی زود همون اول فهمیدش که گریگور همشون رو فریب داده، به همه دروغ گفته، کلاهبرداری کرده. ولی برای اینکه هرج و مرج و آشفتگی به وجود نیاد، این فکر رو به صورت عمومی با همه در میون نذاشت. تو این وضعیتی که نمیدونن باید چی کار کنن و اون یه ذره ذخیره‌ای هم که با خودشون به خاطر سفر داشتن داره تموم میشه، یه طوفان خیلی شدیدی میاد. این طوفان باعث میشه کپتین اون کشتی بدون اینکه به مسافرها خبر بده ساحل رو ترک کنه و مسافرها رو به حال خودشون ول کنه. مردم از این طوفان نجات پیدا میکنن، اما همچنان امیدوار بودن که گریگور خودش میاد، با افرادی از سمت دولت پویاس میاد سراغمون، میاد تا نجاتمون بده. اما واقعیت چیز دیگه ای بود. بعد از چند وقت کشتی دومی که ما ازش صحبت کردیم، گفتیم از اسکاتلند میاد، توی مارچ 1823 این کشتی دوم میاد، مهاجرای جدیدی رو میاره. مردم خیلی خوشحال شده بودن، با خودشون فکر میکنن اوکی نگاه گریگور بود یا مقامات این کشورن اومدن که مثلا ما رو ببرن به حالا جای اصلی، جایی که واقعا ازش صحبت کرده بودن. اما خب خوشبینیشون تموم شد، هم خوشبینی این گروه اول، هم خوشبینی گروه دوم که با کشتی اومده بودن. گروه دوم میرسه میبینه یک عالمه آدم همینجوری آواره و ویلون اینجوری موندن و
اگر کشوری به اسم کشور پویاس وجود داره، خب اینا چرا همینجوری هن؟ چرا با این وضعیت اینقدر افتضاح، مریض، گشنه، کثیف، چرا نرفتن پس داخل خود کشور مثلا؟ چرا وارد شهر نشدن؟ از این طرف دسته اول هم امیدش خیلی ناامید میشه، میبینه کشتی که اومده خبری از گرگور و مسئولین پویاس نیست، بلکه یه مش بدبخت بیچاره از همه جا بیخبره دیگه لنگه خودشونه، یه گروه جدید اومده. این وسط هال رو دوباره فرستاده بودن که بره یه ذره تحقیق کنه. هال هم برمیگرده، بعد از چند هفته برمیگرده، خبرهای خیلی بدی رو میاد به بقیه میگه دیگه وقتش من واقعیت رو به همه بگم. میگه هیچ کشتی قرار نیست برای کمک به ما بیاد و ما اینجا بدون هیچ پشتیبانی رها شدیم. از اون طرف بارونهای موسمی که توی اون منطقه خیلی هم شدید و زیاد بود شروع میشه. بیماری هایی مثل مالاریا و تب زرد بینشون شیوع پیدا میکنه، خیلی سریع گسترش پیدا میکنه، خیلی ها مریض میشن، اکثر آدم ها مریض میشن. یه مهاجری کفاشی بود، زندگی خیلی آنچنانی نداشت، همون یه ذره زندگی هم که داشت رو جمع کرده بود به امید اینکه من بیام توی پویاس و مثلا یه کفاشی خیلی قشنگ و آنچنانی را بندازم. بعد از چند هفته وقتی میبینه وضعیت اینطوریه، وقتی میبینه که همه این حرفها دروغ بوده، گرگور بهشون دروغ گفته، هیچ کشوری به اسم پویاس وجود نداره، جون خودش رو میگیره، خودکشی میکنه. این اولین کسی بود که با دروغ‌های گرگور جون خودش رو گرفت. چند هفته بعد یک کشتی رسید به اون محل و دید که مردم، یه سری مهاجر توی شرایط خیلی وحشتناکی اونجا رها شدن. وقتی از اون کشتی چند نفر پیاده میشن که وضعیت رو چک کنن، میفهمن که 7 مرد مردن، 3 کودک جونشون رو از دست دادن و بقیه هم کسایی هم که زندن همه مریضن. فرمانده کشتی بهشون میگه که، یعنی اینا به اون فرمانده میگن مثلا ما اینجا میخوایم بریم داخل پویاس و کسی هنوز نیومده دنبالو میره، هنوزم امید داشتن. فرمانده اون کشتی بهشون میگه که پویاس اصلا وجود خارجی نداره، ما همچین اسمی نداریم، همچین کشوری نداریم و بیایید که من دارم مسیرم به بریتانیاست، بیایید که شما رو هم ببرم بریتانیا. اما بیشتر مهاجرا هنوز امیدوار بودن که گرگور یا کسی از حالا طرف گرگور میاد به کمکشون میرسه، میاد کمکشون میکنه. تصمیم میگیرن که نه، ما منتظر میمونیم. چند روز بعد هال که همون حالت سرگروهشون بود، مدیریت مهاجرها رو به عهده داشت، باز دوباره رفته بود تحقیق، برمیگرده با یه سری مدارک محکمتر میگه ببینید ادعاهای گرگور دروغ بوده، سند زمینایی که به شماها داده همه بی‌اعتباره، اصلا این زمینها اصلا سندی نداره که حالا سند درست کرده برای به شماها داده. بهشون میگه شماها توی قلمروی یکی دیگه غیر قانونی هستید، یعنی حتی اینجا زمینهای خود گرگور هم نیست. حالا قلمروی کی؟ قلمروی یکی به اسم موسکیتو، که البته کینگ موسکیتو صداش میکردن ولی کینگ واقعی نبود، پادشاه نبود، این لقب بیشتر یه حالت مثلا تشریفاتی داشت، خودش به خودش، اطرافیانش بهش داده بودن. این کینگ موسکیتو میاد، میفهمه یه سری مهاجر اومدن توی زمیناش و میاد باشون صحبت میکنه، بهشون میگه که ببینید یا باید با من بیعت کنید، مثلا بیاید اینجا رو ما از ابتدا بسازیم و من بشم کینگ شما. میگم خیلی عشق کینگ شدن داشتین یارو موسکیتوه، یا اینکه باید همین الان منطقه رو ترک کنید. خب بیشتر مهاجرا تصمیم میگیرن که منطقه رو ترک کنن دیگه، چون نیومده بودن که از یه پادشاهی تبعیت کنن، اومده بودن که توی کشور آزادی زندگی کنن. حدود 40 نفر که خیلی وضعیتشون افتضاح بود به خاطر مریضی نمیتونن با بقیه مهاجرا برن، میمونن. اما گفته شده که این 40 نفر هم جونشون رو از دست دادن. اون مهاجرهایی که حالشون اونقدری بد نبود که میتونستن سوار کشتیشن، الان سوار شدن، دارن میرن سمت بریتانیا. شرایط آب و هوا خیلی بده، مریضی خیلی توشون شدت گرفته، بدنشون ضعیف شده، درست حسابی نتونستن این مدت جای استراحت کنن، نه جای خواب و استراحتی داشتن، نه تغذیه مناسبی داشتن، نه بهداشتی اصلا بوده و این میشه که یکی یکی توی مسیر میمیرن. وقتی که میرسن به بریتانیا، جمعیتی کمتر از 50 نفر از کشتی پیاده میشه. یه چیز هلوش 1/6 اون جمعیتی که رفته بود زنده برمیگرده. حالا نکته واقعا حرص‌درار این بود که گرگور باز داشت کشتی 3 رو آماده می‌کرد که بفرسته و
نیروی دریایی بریتانیا جلوی این کشتی رو میگیره، نمیذاره که این کشتی بره و دسته سوم هم وارد یه همچین داستان و دردسری بشن. حالا خود گرگور کجاست؟ با همسرش فرار کرده پاریس. به اطرافیانش گفته بود که برای اینکه حال جوزفا رو بهتر کنیم، جوزفا مریض شده، برای بهبود حالش داریم میریم ایتالیا، ولی در واقع رفته بود فرانسه. روزنامه‌های لندن پر میشه از گزارش‌هایی درباره رسوایی پویاس، راجع به اینکه گرگور دروغ گفته، کلاهبرداری کرده، یکی از بزرگترین کلاهبرداری‌ها رو انجام داده. اما باز به طرز عجیبی از اون کمتر از 50 نفری که گفتم بازمانده بودن، 6 نفر از اون کمتر 50 نفر، 6 نفر از اون بازمانده ها یه بیانیه‌ای امضا میکنن که توش میگن نه، گرگور بیگناه بوده. تقصیر رو میندازن گردن هال، همون آقایی که مدیریت گروه رو به عهده داشت. از ابتدا بهشون گفت بابا دروغه، بیاید بریم، مردم خودشون گوش ندادن. میگه نه، اینا تقصیر هال بوده، گرگور چیز نه، اینا نقشه های هال کلاهبرداری کرده. میگن که بقیه نماینده ها کارهاشون رو درست انجام ندادن و شرایط رو برای ما سخت کردن، وگرنه ما توی پویاس میتونستیم شرایط بهتری رو تجربه کنیم. بابا اصلا کشوری وجود نداره. میدونید نمیخواستن، فکر میکنم قبول کنن، انقدر براشون ناراحت کننده بود. یعنی هنوزم به این شیاد بزرگ اعتماد داشتن، نمیخواستن قبول کنن که این آدم دروغگوه، یکی از بزرگترین کلاهبرداری های دنیا رو کرده. ما دیدیم طرف پول میدزده و مثلا کلاهبرداری های مالی آنچنانی، ولی دیگه فروش زمین رو هم دیده بودیم، فروش کشور رو ما دیگه ندیده بودیم به کسی. اما حالا باز برگردیم به گرگور. گفتیم که گرگور فرار کرد رفت پاریس. توی پاریس آیا میخواست زندگیش رو مثل آدم ببره جلو؟ نه، همچنان میخواست این کلاهبرداریه رو توی پاریس هم ادامه بده. میره به بقیه راجع به این کشور پویاس حرف میزنه، همون تبلیغات، همون کارهایی که توی جاهای مختلف انجام داده بود. میگه یک کشوریه بلا بلا بلا، اینطوری اونطوری، و یک شرکتی خیلی خوشش میاد از حرفهای گرگور. قبول میکنه که بیا ما با هم همکاری بکنیم، مثلا من مهاجر پیدا میکنم، من مشتری پیدا میکنم و خب یه همکاری داشته باشیم، تو به من یه سودی بده، من برای تو مشتری پیدا میکنم و یه همچین کلابریشنی بینشون. حالا از این طرف خیلی پر روی این گرگور یه نامه به پادشاه اسپانیا میفرسته. توی این نامه ازش خواسته بودش که ببین بیا پویاسو به عنوان یکی از مناطق تحت حفاظت اسپانیا معرفی کن، مثلا به من یک سندی چیزی بابتش بده. اما خب اسپانیا اینجوری بود که بیا عمرن ما همچین کاری برات انجام نمیدیم. زندگی شخصیش هم که با جوزفا عالی، زار تا زور دارن بچه میارن. الان که توی پاریسن جوزفا سومین بچهشون رو بار داره، توی همون پاریس این سومین بچه به دنیا میاد و گرگور هم مشغول تبلیغات کشور خیالیش توی پاریسه. گرگور اینجا توی این خط زمانی یک تصمیم میگیره، میگه به جای همکاری کردن با این شرکت بذار من مستقیم زمینهامو به این شرکت با یه قیمت کمتری بفروشم و این شرکت دیگه خودش بره به مردم به اسم کشور پویاس این زمینها رو بفروشه. اینطوری من خودم رو از زیر بار مسئولیت مثلا مستقیم این کلاهبرداری کشیدم بیرون، شونه خالی کردم و اتفاقا این کارش هم جواب میده. اون شرکت هم کسی که مدیر اون شرکت بود خیلی خوشش میاد از این پیشنهاد، میگه آره چی بهتر از این که مثلا من بتونم زمین ها رو با نصف و مثلا 2/3 قیمت و اینا خریداری کنم و شروع میکنه به خرید زمین های خیالی توی کشور پویاس. از اون طرف شرکت حالا که زمین ها رو خریده شروع میکنه به تبلیغات توی بین مثلا مردم، بین فرانسوی ها که بیاید یه کشوری اینجوری اونجوری، همون حرف هایی که گرگور بهش یاد داده بود و از گرگور شنیده بود. حتی کشتی آماده میکنه، تاریخ میدن، میگن این کشتی تا تاریخ فلان مثلا میخواد راه بیفته و به سمت پویاس حرکت کنه و حدود 30 تا مهاجر هم تا اون لحظه اوکی شده بودن، خرید کرده بودن و زندگیشون رو همه رو فروخته بودن که وارد کشور پویاس شن. اما فرانسوی ها راحت زیر بار هر چیزی نمی رفتن و یک مقدار شک و تردید بین مردم شکل میگیره، زیاد میشه. شروع میکنن میگن که خب اگه ما میخوایم بریم مثلا چرا پاسپورت
نباید نشون بدیم، یا چرا پاسپورتی مثلا داده نمیشه این وسط، چرا یه سری چیزهای اداری رو ما این وسط نمیبینیم و فقط حالتیه که هی اما میخواید پول بگیرید و ما رو ببرید یه جا. همینطوری که شک مردم داره بیشتر میشه، خب مقامات فرانسوی هم داره به گوششون میرسه دیگه همچین چیزی و بعضی ها شروع میکنن شکایت کردن از همین این شرکته. در انتهای این شکایت، در انتهای شک مردم، توی سپتامبر سال 1825 پلیس توی فرانسه گرگور رو دستگیر میکنه. کشتی که آماده کرده بودن خوشبختانه هرگز بندر رو ترک نمیکنه و مهاجرها بزرگترین شانس زندگیشون رو میارن. درسته که همه چیزشون رو از دست داده بودن، درسته که پول خیلی زیادی از دست داده بودن، همه چیشون رو فروخته بودن تا برن داخل این کشور پویاس، اما حداقل اینه که جونشون نجات پیدا کرده بود، چون با رسیدن به اون ویرونه، به اون جنگل وحشی، به اون باطلاق لجنزار قطعاً می‌مردن، مثل صدها نفر دیگه ای که مردن. گرگور رو دستگیر کردن، اما گرگور زیر بار نمیرفت. میگفتش که من بیگناهم، برای من توطئه درست کردن، من اصلا حرفی نزدم، کشور پویاس رو من نگفتم، من یه کتابی نوشته بودم، کتاب خیالیه، من هیچ وقت نگفتم مردم برن تو این سرزمین خیالی زندگی کنن. حتی شروع میکنه نامه‌های رسمی برای این ور اون ور فرستادن و روابطی که حالا توی طول زندگیش تونسته بود به دست بیاره، ولی خب به وسعت همون کشور خیالیش ریده بود دیگه و نمیشد واقعا موضوع رو جمع کرد. اما از اونجایی که خوب پولی تونسته بود توی این مدت به جیب بزنه، یه هزینه خیلی خوبی هم برای وکیل خیلی خبره‌ای میکنه و خیلی کار عاقلانه‌ای بود این حرکتش، به خاطر اینکه اون وکیل خیلی خوب میاد، پرونده این آدمو میگیره دستش، یه بیانیه خیلی بلند بالایی به مردم اعلام میکنه، همه چیز رو به نفع گرگور میچرخونه، همه چیز رو میندازه گردن رئیس اون شرکتی که خود اون شرکت هم کلاهبرداری شده بود ازش توسط گرگور. اما خب به خیلی لانگ استوری شورت بخوام دادگاه ها رو بهتون بگم، همه تقصیرها میفته گردن اون شرکت، مدیریت اون شرکت، و گرگور بیگناه اعلام میشه. رئیس اون شرکت رو 13 ماه میندازن زندان و به گرگور میگن آره تو کاری نکردی، تو برو، و حتی یک روز هم نمیفته زندان. گرگور دوباره قیصر در میره، مثل خیلی از بارهای دیگه‌ای که تو جنگاش ما دیدیم بزدل بوده، مثل یه چوس ترسو فرار کرده، دروغ گفته، با پول مقام رو برای خودش خریده. این بار هم قیصر در میره، اما خب هنوز داستانش تمام نشده. بعد از اینکه اوضاع ذره توی لندن آروم میشه، اوضاع آروم از نظر همون اخباری که راجع به سرزمین خیالی پویاس خیلی پخش شده بود، دوباره گرگور با خانواده‌اش به بریتانیا برمیگردن. اما نکته واقعا عجیب اینه که با وجود بحران اقتصادی که وجود داشت، هنوز سرمایه گذارهایی بودن که به ادعاهای جدیدش درباره پویاس اعتماد میکردن. بابا آخه آدم چقدر خر. باز دوباره داشت اخبارش میپیچید که این آدم داره دروغ میگه، چنین کشوری وجود نداره، که گرگور به سرعت لندن رو ترک میکنه و برمیگرده اسکاتلند. اونجا هم خیلی تلاش میکنه به مردم سندای جعلی بفروشه از همین کشور خیالی، اما تو اسکاتلند موفق نمیشه. انگار آگاهی مردم رفته بود بالا حالا و یا اخبار رو شنیده بودن. دوران پویاس به پایان رسیده بود و گرگور باید این واقعیت تلخ رو برای خودش قبول میکرد. گرگور 51 ساله شده اینجا، توی پروژه کلاهبرداریش شکست خورده و بعد از این دوره دیگه هیچ فعالیتی ازش در رابطه با این کشور خیالی دیده نشد. 1 سال بعد همسرش جوزفا از دنیا میره. گرگور بعد از مرگ همسرش جوزفا فوراً به ونزوئلا برمیگرده. اونجا درخواست شهروندی میکنه، میگه که من میخوام به مقام سابقم توی ارتش ونزوئلا برگردم، درخواست حقوق هم دارم.
توی این درخواستش از فداکاری‌های گذشتهش برای استقلال ونزوئلا گفت، ادعا کردش که من به خاطر حالا مثلا موانعی که خارج از کنترلم بودن و توی زندگیم پیش اومدن مجبور شدم ونزوئلا رو ترک کنم، از ونزوئلا دور بمونم. توی این مدت هم که دور بودم همسر و چند تا از فرزندا و همه داراییم رو از دست دادم و اتفاقا درخواستش رو هم قبول میکنن، با درخواستش موافقت میکنن، حتی گرگور رو به عنوان یک قهرمان شجاع معرفی میکنن، میگن یک انسان وطن پرست، اصلا وطنش ونزوئلا نبوده، نمیدونم چجوری مثلا یک وطن پرست شد، یک انسان وطن پرسته که از ابتدای جنگ در کنار بقیه وطن پرستا جنگید، بهش شهروندی ونزوئلا رو دادن و به عنوان ژنرال ارتش ونزوئلا مشغول به زندگی میشه. چند سال بعدش هم، یعنی توی سن 58 سالگی از دنیا میره. مراسم خاکسپاریش با تمام افتخارهای نظامی و ملی توی کلیسای خیلی آنچنانی برگزار میشه. رئیس جمهور و افراد خیلی مهمی توی مراسم خاکسپاریش حضور پیدا میکنن. روزنامه ها خیلی از شجاعت و حرکات قهرمانانه این آدم تعریف میکنن، میگن این آدم قهرمان شجاع استقلال ماست. اما خب هیچ اشاره‌ای به کلاهبردار بودن، به چسوی ترسو بودن، به اینجور چیزاش نمی‌کنن، به اینکه بابا این آدم داشته کشور به مردم میفروخته. کلاهبرداریش در حد پول و زمین و شهر نبوده، کشور خیالی درست کرده بوده و داشته به مردم میفروخته. نه، اصلا این چیزا حرف نمیزنن. همچنان هیچ نشونه‌ای از این کشور خیالی تا به امروز وجود نداره. کشور خیالی پویاس فقط چند تا زمین بود، تا امروز هم همون زمین باقی مونده، هیچ توسعه‌ای پیدا نکرده. اگه بخوام الان از نظر جغرافیایی بگم، میشه نزدیک نیکاراگوئه و یه چند تا زمین شامل جنگلاییه که بارون توشون خیلی زیاد میاد، مثل جنگل‌های بارونی اگه بگیم بهتره. رودخونه‌های بزرگ از کنارش رد میشه، رودخونه‌هایی که نه ماهی داره نه هیچ، رودخونه است و یه سری جوامع کوچیک محلی اطراف این زمین‌ها هستن که خب توی اون بخش مردم تک و توک مثلا شما میبینید جوامع کوچیک کوچیک محلی در حال زندگی کردن باشن، اما کشوری با این نام وجود نداره. خیلی غمناک بود برای من که هرگز به خاطر کشتن این همه آدم، به خاطر اینکه بردشون اونجا و هم امیدشون رو کشت هم فیزیکشون رو کشت، به خاطر کلاهبرداری هایی که کرد هرگز حتی حکم هم نگرفت، حتی یک روز هم نیفتاد زندان. آدم های خیلی زیادی قربانی نقشه های گرگور شدن با امید زندگی بهتر، تمام پسندازها، تمام زندگیشون رو فدا کردن. ولی گرگور در انتها با زرنگی، با استفاده از سری خلاهای قانونی که وجود داشت و البته شانس زیاد، خیلی هم خوش شانس بود، واقعا این موضوع رو هم فراموش نکنیم، تونست از همه چیز قصر در بره، حتی یک روز هم مجازات نشه. حتی تو ونزوئلا بهش پست و مقام دادن، مقام رسمی دادن، خیلی جایگاه محترمانه‌ای داشت، خیلی خوب زندگی کرد و تا لحظه آخر هم واقعا زندگیش خیلی عالی بود. حتی مراسم خاکسپاریش هم خیلی آنچنانی بود. دوست دارم قبل از اینکه پرونده رو به اتمام برسونیم یه چند ثانیه راجع به قربانی هامون حرف بزنیم و باز دوباره برگردیم پیش من. امروز از خانواده هایی صحبت کردیم که به امید زندگی بهتر همه چیزشون رو فروختن تا به کشوری بهتر برای آینده‌ای روشن‌تر سفر کنن، اما به منطقه‌ای بیرحم و غیر قابل سکونت رسیدن. بیماری، گرسنگی و ناامیدی باعث شد بیشترشون جونشون رو از دست بدن و از همه تلختر این که قاتل و کلاهبردار پرونده امروز نه تنها محاکمه نشد، بلکه با عزت و افتخار به زندگیش ادامه داد و از دنیا رفت. یاد قربانی هامون زنده و گرامی. پرونده امروز خیلی پرونده تلخی بود برای من. معمولاً وقتی پرونده های کلاهبرداری رو با هم بررسی می کنیم یا خنده‌دار، جالبه، مثلا آدم خندش میگیره که چطوری به خاطر ضعف سیستم و اینا یا زرنگی یه نفر طرف تونسته یک عالمه پول، طلا، جواهر، هر چیزی مثلا دزدی کنه، کلاهبرداری کنه. اما پرونده امروز واقعا خیلی نقطه طنزی داخلش نداشت، به حرص درار بود، ناراحت کننده بود.
نمیدونم، شاید به خاطر اینکه من خودم یک مهاجرم، قطعا خیلی از شماها که دارید این ویدیو رو میبینید طعم مهاجرت رو چشیدید. مردم کشورمون طعم مهاجرت رو خیلی زیاد چشیدن و داستان امروز یک تلنگری بود برای اینکه حواسمون باشه چطور اشخاص کلاهبردار میتونن با حرفای زیبا و مدارک جعلی رویاهای مردم رو به کابوس تبدیل کنن. حالا درسته ما الان داریم اینا رو میشنویم میگیم چقدر احمق بودن. بله چند صد سال پیش، شما الان که به چند صد سال پیش نگاه میکنید مردمش به نظر احمق میان، ولی در نظر داشته باشید تو همین سال 2025 که ما هستیم یه افرادی اما کلاهبرداری میکنن، باور کنید چند صد سال بعد هم آیندگان به ما میخندن، میگن اینا چقدر احمق بودن تو سال 2025 اینجوری ازشون کلاهبرداری شده. پرونده امروز خیلی منو یاد کلاهبردارایی انداخت که این روزا زندگی مردم رو دارن ازشون میگیرن به بهانه مهاجرت و خیلی زیاد دیدم. یا مثلا مهاجرینی که مجبورن با هر سختی خودشونو به یک کشوری برسونن، حتی اگر اون سختی مثلا قاچاقی باشه، به امید یک زندگی بهتر. حالا ممکنه توی اون مسیر اصلا نتونن زنده برسن، یعنی زندگیشون رو میذارن کف دستشون، راه میرن دیگه. و از این نظر واقعا پرونده خیلی تلخی بود برای من. ممنون میشم که واسم کامنت بذارید ببینم نظر شما چیه راجع به این پرونده. همه کامنت ها رو میخونم. اگر که فراموش کردید کانال رو سابسکرایب کنید، سابسکرایب کردنتون خیلی من رو خوشحال میکنه. مرسی که تا اینجا با من همراه بودید. خیلی مراقب کلاهبردارها باشید. باور کنید کلاهبردارها همیشه تو زیباترین قالب خودشون رو نشون میدن و همیشه متداشون جدیده. فکر نکنید که حالا چون ما خیلی از روش‌های کلاهبرداری رو میدونیم پس دیگه تو دامشون نمیافتیم. مواظب خودتون باشید. به زودی با یک ویدیوی جنایی میام سراغتون.